تا دو زبر تن تا دو زیر تین تا دو پیش تن تن تین تن طا دو زبر طن طا دو زیر طن طا دو پیش طن طن طین طن زا دو زبر زن زا دو زیر زن زا دو پیش زن زن زین زن ذال دو زبر ذن ذال دو زیر ذن ذال دو پیش ذن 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 ضا دو زبر ون ضا دو زیر ون ضا دو پیش ون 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 ضاد دو زبر ضن ضاد دو زیر ضن ضاد دو پیش ضن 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 ثا دو زبر ثن ثا دو زیر ثن ثا دو پیش ثن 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 سین دو زبر سن سین دو زیر سن سین دو پیش سن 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 صاد دو زبر صن صاد دو زیر صن صاد دو پیش صن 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 کاف دو زبر کن کاف دو زیر کن کاف دو پیش کن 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 قاف دو زبر قن قاف دو زیر قن قاف دو پیش قن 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 ہا دو زبر ہن
ہا دو زیر ہن ہا دو پیش ہن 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 ہا دو زبر حن ہا دو زیر حن ہا دو پیش حن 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 حمزہ دو زبر ان حمزہ دو زیر ان حمزہ دو پیش ان ان عین دو زبر عن عین دو زیر عین عین دو پیش عن عین عن دال دو زبر دن دال دو زیر دن دال دو پیش دن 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 خا دو زبر خن خا دو زیر خن خا دو پیش خن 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 غین دو زبر غن غین دو زیر غن غین دو پیش غن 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 با دو زبر بن با دو زیر بن با دو پیش بن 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 میم دو زبر من میم دو زیر من میم دو پیش من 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 واو دو زبر ون واو دو زیر ون واو دو پیش ون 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 فا دو زبر فن فا دو زیر فن فا دو پیش فن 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 لام دو زبر لن لام دو زیر لن لام
دو پیش لون، لن لن لون، نون دو زبر نن، نون دو زیر نن، نون دو پیش نون، نن نین نون، را دو زبر رن، را دو زیر رین، را دو پیش رون، رن رین رون، جیم دو زبر جن، جیم دو زیر جن، جیم دو پیش جن، جن جن جن، شین دو زبر شن، شین دو زیر شین، شین دو پیش شن، شن شین شن، یا دو زبر ین، یا دو زیر ین، یا دو پیش یون، ین ین یون،